سلام، به دوره سالار خوش اومدید. من سالار خرم‌پور، مدرس رشته هیرکات. 11 سال سابقه آرایشگری دارم و از سال 98 کار تدریس رو شروع کردم. قراره که یه دوره جامع و پربار و علمی ها با هم دیگه شروع کنیم. بچه‌ها، منم مثل خیلی از شما این کار رو با دستیاری شروع کردم و وقتی که اون تایم دستیاریم تموم شد رفتم صندلی گرفتم و همه کارهایی که آرایشگرایی که الان هستن دارن انجام میدن و منم انجام دادم. اما از یه جایی به این نتیجه رسیدم که آموزش من داره استاپ میشه و چیزی به غیر از حالت تجربی دیگه تو آموزش وجود نداره و هر کسی هر اندوخته‌ای داره صرفا به خاطر تجربهشه. و وقتی رفتم بیشتر تحقیق کردم دیدم که خب توی کشورهای دیگه ما تحصیلات آکادمیک داریم، یعنی هر کسی به عنوان یه آرایشگر بخواد وارد رشته هیرکات بشه باید یه تحصیلات آکادمیک رو بگذرونه. برای همین منم اومدم این دوره رو درست کردم که شما رو تو مسیری بذارم که دقیقاً یه آرایشگر حرفه‌ای تو سطح جهانی اون مسیر رو طی میکنه و تحصیلات آکادمیکش رو پشت سر میذاره و میرسه به اون درجه‌ای که به عنوان یه نیروی متخصص بتونه توی سالن کار کنه. اما یه نکته ای هست که من تو این دوره به کار بردم و همونطوری که شما اگه از صفحه اینستاگرام دارید منو دنبال میکنید میبینید من به شدت به دیاگرام و نقشه راه مثل یک مهندسی که میخواد یه ساختمان رو بسازه و از روی نقشه اون کارو میکنه، من به شدت به این دیاگرام اعتقاد دارم و میدونم هر کسی که دیاگرام بدونه و هر کسی که بتونه فضای سه‌بعدی اشکال را درک بکنه میتونه توی رشته متخصص بشه. برای همینم من اومدم روش انتقال مطلبی تو این دوره انتخاب کردم که خیلی ساده سازی شده باشه و شما بتونید بهترین نتیجه رو بگیرید که هر کاری که من چه به صورت عملی چه به صورت تئوری برای شما انجام میدم با نقشه راه و دیاگرام به شما نشون میدم که کامل توی ذهنتون حک بشه. شما برای اینکه یه دوره یا میخواین شرکت بکنید باید بدونید که اصلا چه مباحثی داره و من قراره که برای شما کل مباحث این دوره رو توضیح بدم. ببینید بچه ها، این دوره دقیقاً طراحی شده از موقعی که شما کاور مدل یا مشتریتون رو میبندین تا موقعی که قرار باز کنید، یعنی تمرکزش روی تمام مراحل مهارتی شماست و شامل 7 مرحله هست که مرحله اولش آنالیزه که به صورت رایگان در اختیارتون قرار میگیره و از مرحله دوم تقسیم بندی، مرحله سوم شکل سازی، چهارم استایل اولیه، پنجم فید و ششم ریفاین شما دارید و هفتم که مرحله آخر استایل نهایی. شما باید به این ترتیبی که من الان گفتم مو رو اصلاح کنید و این مطلب رو باید بدونید که اگه شما جزو آرایشگرایی هستین که کارشون رو با کلیپر شروع میکنن، این مراحل همین الان خیلی به دردت میخوره و میتونی که استارت کارتو با این 7 موردی که من گفتم بزنی و به ترتیب این کار رو انجام بدی. ما هم تو این دوره قراره راجع به هر کدوم از این 7 مطلبی که به شما گفتم به شدت مفصل چه تئوری چه عملی توضیح بدیم. یه مطلب خیلی مهمه بچه ها قراره براتون بگم، اینکه چه جوری یه دوره مجازی میتونه مفید و کاربردی باشه. عامل موفقیت یه سری از دانشجوهای من که توی دوره مجازی قبلی شرکت کردن و حتی عامل موفقیت خودم، چون توی دوره‌های مجازی خیلی زیادی توی سراسر دنیا شرکت کردم، فقط یه چیز بوده، این که من تکرار و استمرار داشتم توی تمرین کردن. شما اگه برید یه جایی و به عنوان مثال بخواید یه پیانو زدن رو یاد بگیرید، در درجه اول وقتی که شما تمرین میکنید و اون تئوری رو بهتون میگن و شما میرید روی پیانو قراره یه پیانویی یه قطعه یا قراره بنوازید، به این حالتی که دستای شما درست و هماهنگ کار نمیکنن و در اثر تمرینه که شما دیگه به حرکت دستاتون فکر نمیکنید و اون نوتایی که به شما گفتن و دقیقا مثل خودش اجرا میکنید. این کار باعث میشه که تمام حرکاتی که توی دستتونه توی حافظه عضلای دستاتون ذخیره بشه و دقیقا توی علم هیرکات هم تکرار و استمرار و تمرین روی کارهایی که ما به شما میگیم، تئوریایی که میگیم، قسمت‌های عملی که داریم انجام میدیم باعث میشه که توی حافظه عضلاتون ذخیره بشه و به درستی بتونین ازش استفاده کنید، یعنی به جایی برسید که بدون فکر کردن
تمام تکنیک ها، تمام شکل ها و تمام مهارت هایی که ما به شما آموزش میدیم و خیلی راحت بتونی روی مدل یا مشتریتون اجرا کنی. و اما به عنوان مطلب آخر این ویدیو میخوام راهکاری بهتون بگم که خیلی راحت بتونید از دوره‌های مجازی استفاده خوبی رو ببرید و این دوره هم براتون خیلی کاربردی و مفید باشه. قبل از اینکه دوره رو استارت کنید من میخوام یه مطلبی راجع به یادگیری و درصد یادگیری شما بگم که شما چه کاری رو انجام بدین بهتر یاد میگیرید. ببینید ما اگه بخوایم کل فرآیند یادگیری رو وارد یه هرم بکنیم که پایین ترین قسمت این هرم یا کمترین یادگیری رو داشته باشیم و بالاترین قسمت بیشترین یادگیری رو چند تا طبقه توی این هرم به وجود میاد که من میخوام به ترتیب از یادگیری کم برای شما بگم تا بیشترین کاری که شما میتونی انجام بدی و بیشتر یادگیری ها داشته باشی. طبقه پایین ما قسمتیه که من تئوریا برای شما توضیح میدم، شما یاد میگیرید تئوریا، اما خب کاربردش برای شما خیلی نیست چون خیلی سریع میتونه از تو حافظتون بره بیرون. اما موقعی که توی مرحله دوم من اومدم اون تئوریا برای شما اجرا کردم و شما دیدید دقیقا به صورت عملی اون کارو دیدید، بهتر توی ذهنتون وارد میشه، اما بازم این میتونه از حافظتون پاک بشه و دوره مجازی دقیقا این دو مرحله رو شامل میشه که شما اگه تمرین نداشته باشید توی همین دو مرحله یادگیریتون متوقف میشه و بعد از چند وقت هم دیگه به نتیجه خاصی نمیرسید. اما قسمت سوم اینه که شما زیر نظر یک مربی این کار رو انجام بدید، یعنی همون چیزهایی که ما تئوریشو درس دادیم و عملی برای شما اجرا کردیم شما زیر نظر یک مربی انجام بدیم و رفع اشکال بشه. توی این قسمت بچه خب ما توی بحث کلاس مجازیمون سعی کردیم با استفاده از امکاناتی که برای شما میذاریم مثل پشتیبان شما بتونید رفع اشکال بشید و ویدیوهاتون رو برای پشتیبان بفرستیم. من خودم هم همه این ویدیو رو نگاه میکنم، اشکالات میگیرم و بهتون میگم. این کار نمیتونه مثل یک کلاس حضوری باشه ولی خیلی میتونه به رفع اشکالاتتون کمک کنه. توی مرحله بعدی، توی طبقه بعدی دیگه دست شماست. آرایشگرای متخصص این دو مرحله آخر خیلی خوب انجام میدن. یکی که شما باید به شدت تکرار و استمرار داشته باشید، یعنی اگه استمرار توی کارتون و توی مهارتی که تا اینجا آموختید داشته باشید میتونید نتیجه فوق‌العاده‌ای بگیرید. و توی مرحله آخر بچه‌ها اینو باید بگم که شما اگه هر چیزی که یاد میگیرید و بتونید انتقال بدید، یعنی آموزش بدید، این کار باعث تسلط ذهنی شما روی اون موضوع میشه و موقعی که شما آموزشش میدید باعث میشه که شما توی اون موضوع به تخصص برسید. امیدوارم که دوره خوبی رو با هم دیگه شروع کنیم و دست پربار و خردمند از این دوره بدین بیرون. میریم که بحث معرفی آنالیزو و دوره آنالیزو با هم دیگه داشته باشیم تو ویدیو بعدی.